سلام، به یه قسمت دیگه از پادکست خوش اومدین. امروز قراره درباره موضوعی صحبت کنیم که هم ساده است، هم عمیق و هم خیلی مهم توی رابطه‌های عاطفی ما. کودک درون. تا حالا شده توی یه رابطه احساس کنی خیلی وابسته ای؟ یا بی دلیل ناراحت بشی، قهر کنی یا دنبال تایید مداوم از طرف مقابلت باشی؟ شاید اون لحظه کودک درونت بوده که داشته حرف میزده، نه توی بالغت. کودک درون چیه؟ کودک درون همون بخش احساساتی، بازیگوش، خلاق و البته آسیب پذیر وجود ماست که از بچگی با همون اومده جلو. اون صدای درونیه که دوست داره دوست داشته بشه، توجه ببینه، اهمیت داشته باشه و گاهی فقط یکی بغلش کنه و بگه باشه، همه چی درست میشه. حالا نقش این کودک در رابطه‌های عاطفی چیه؟ خیلی بزرگتر از اونی که فکر میکنیم. وقتی کودک درونمون حالش خوب باشه میتونیم بدون ترس عشق بورزیم، راحت احساساتمون رو بیان کنیم، شوخی کنیم، بخندیم و آسیب پذیر باشیم بدون اینکه خجالت بکشیم. وقتی این کودک زخمیه یا شنیده نشده یا ترسیده، توی رابطه ها ممکنه رفتارهایی ازمون سر بزنه که حتی خودمون هم نمیفهمیم چرا اونجوری شدیم. مثلا کنترلگری، ترس از رها شدن، قهرهای طولانی یا احساس بی‌ارزشی. پس رابطه سالم یعنی گفتگوی خوب بین کودک درون من و کودک درون تو. یعنی من بلد باشم بچه درونم رو ببینم، بهش توجه کنم، نذارم تنها بیفته وسط یه رابطه که قرار بوده امن باشه ولی حالا براش ترسناک شده. و تو هم بلد باشی همین کار رو برای خودت بکنی. اون وقت کنار هم میشیم دو آدم بالغ که کودک‌های درونشون امن و خوشحالن و این میتونه عمیق ترین نوع رابطه باشه. رابطه‌ای که توش هم عشق هست، هم بازی، هم احترام و هم رشد. تو این قسمت فقط خواستم یه تلنگر باشه برات. اگه دیدی یک رفتار تکراری، یه ترس یا یه حس قوی داره رابطت رو خراب میکنه، شاید وقتشه برگردی سراغ اون کودک کوچولوی توی وجودت، بشین کنارش، حرف بزن باهاش، بپرس چی شده؟ چی لازم داری؟ چی ناراحتت کرده؟ باور کن وقتی اون آروم بشه خیلی چیزها توی رابطه هات درست میشه.